سوال اول، از بین بردن موی اضافی بدن غسل را واجب می کند یا خیر؟ نه، نمی کند. اگر موهای اضافی بدن از بدن گرفته می شود غسل را واجب نمی کند. کسی طهارت کرد، بعد از طهارت ناخنهای خود را گرفت، طهارت را نمی شکند. موی خود را تراشید، مرد بود، یعنی طهارتش را نمی شکند. سوال دوم، کسی که روزه های قرضی را نگیرد گناهش چیست؟ ترک فرض کرده دیگه. کسی که ترک فرض بکنه بدون عذر باشه او فاسق میشه. کسی نماز نمیخونه عذرم نداره. عذر نماز نخواندن برای مادران همون مریض ماهوارشان است یا در حالت نفاس است. این عذر است که اگه وقت نماز نخوانه نباید هم بخوانه پس گناهگار نمیشه، چون اجازه را خدا برشون داده. و اگر نماز را به خاطر هتل نخوانده، به خاطر عروسی نخوانده، پس این خانم اسمش هست فاسقه. و اگر کدام مرد نماز نخوانده به خاطر عروسی و به خاطر این و آن، اسمش هست فاسق. کسی که خروج از اطاعت خدا کرده، سرباز زده از اطاعت خدا. پس اونی که روزه را نگرفته، خواهر به خاطر که اوج مریض بوده، مریض ماهوار بوده یا نفاس بوده در ماه مبارک رمضان، قضایی ازی بر بالایش فرض است، باید بگیره. و اگر نمیگیره پس ما براتون گفتم گناهش چیست، او باید به عذاب آخرت گرفتار شود. پس حتما این کار بکنین که روزه هایی که از شما مانده او را قضایش بگیرید. سوال سوم، آیا استفاده کردن دوا به خاطر از بین بردن موی اضافی بدن گناه دارد؟ نه، گناه ندارد. هر نوع دوایی که البته ضرر نرسانده بدنتان به خاطر از بین بردن موهای بدن برای خانم ها مشکل ندارد. سوال چهارم، شوهرم پودری هست، خانه پدرم به پرسان شوهرم میروم، گناه هست؟ بله گناه هست. او همیشه او قسم بی خود نیست، همیشه او بی خود نیست. اول تلاش بکن که دعا بکن و به یک وسیله دست او گرفته بشه و دست پودر که او توبه بکنه. باز بدون اجازه از او به خانه پدرت رفتن گناه داره. ولی اگر او اجازه داده که هر وقت میتوانی بروی، با دو صورت مشکل نداره. سوال پنجم، نواسه پستان بیبی را در دهانش کرده، بیبی شیر ندارد، آیا شیر خوره می شود؟ نه، نمی شود. اگر شیر نداشته باشد شیرخورگی ثابت نمی شود. 6، آیا بدون سحری روزه گرفتن روزه می شود؟ بله می شود، ولی سحری خیر و برکت زیاد داره، مستحب است باید سحری بشود. سوال هفتم، بدون اجازه شوهر خانم صدقه می دهد با وجودی که شوهر هم اقتصاد ضعیف دارد، اگر شوهرش از صدقه دادن زن خوشش می آید بدهد؟ این خودش یک اذن است، این اجازه ضمنی هست. ضمناً شوهر اجازه داده، اگرچه صریحاً برش نگفته، ضمناً برش گفته که یعنی صدقه دادن تو من خوش میشد. شاید مردای زیاده باشه که همین قسم دوست دارن و یک همسایه‌شان به یک فقیر یک چیز داده شود، بازی هیچ کدام اشکال نداره. ولی اگر یک مرد بد اخلاق ممسک بخیل هست و تو از مال شوهر میتی در حالی که راضی نیست، باز وقت صدقه ندی، باز وقت اجازه نیست. صدقه دادن از مال شوهر در حالی که ممسک و بخیل است و اصلا نمیخواد که صدقه بدهی، با دو صورت اجازه نیست. سوال هشتم، تجلیل کردن شب یلدا گناه دارد؟ تربوز خوری هست که در انار خوری. من روش صحبت کردم، شاید ویدیوی من دیده باشین شما. بله دیگه این خود تجلیل مسلمان نیست که مسلمان از شب یلدا تجلیل بکنه. یه خیلی یک پس منظر تاریخی عجیب دارد، خیلی قدامت زیاده دارد، چندین هزار سال شده از این. و این که تجلیل به خاطر کافر میشه یا به خاطر مسلمان، این شب را کی به وجود آورده و چرا به این شب تجلیل میکنن؟ پس منظرش تاریخیش اگر شما بفهمید
باز خیلی از کارتون خجالت میخوری که مسلمان باشه باز شب یلدا تجلیل کنه، مثل که مسلمان باشه ولنتاین رو جشن بگیره. این خب واقعا جای بسیار افسوس است و حسرت است، جایی است که آدم باید بسیار بشرمه. نام خود بانم مسلمان باز شب یلدا تجلیل بکنه، نامش باشه مسلمان باز ولنتاین داشته باشه. این خیلی خطرناک است، اجازه نیست در شریعت. با استفاده کردن ریمل 24 ساعته وضو می شود یا خیر؟ اگر ریمل که من نمیفهمم که مانع نفوذ آب می شود یا نمی شود، اگر آب در صورت می رسد مثل این پودرها هست و مثل کریمای دیگه است، هیچ اشکال نداره، وضو می شود. و اگر مانع نفوذ آب می شود با اون صورت استفاده کردنش اجازه نیست. سوال 11، کسی که بیعت میکند در حلقه ذکر بیرون از خانه رود، آیا اجازه است در داخل خانه خود ذکر بکنه؟ به خاطر که شرایط پر فتنه و فساد است. از یک خانم که از خانه بیرون میشه تا او محلی که میره چقدر فتنه و فسادش زیاد است. از داخل خانه میتونه ذکر بکنه، درس گرفته دیگه، اون درسی که همون مرشدش برش داده مطابق همون درس او ذکر خود را بکنه. معنای نبیلا چیست؟ نبیلا دختر باهوش، با ذکاوت، هوشیار، از نبیل گرفته. نبیل باهوش و با ذکاوت رمی. سوال 16، برای خواستگاری برای خواهر ما خواستگاری آمده. دل خواهر ما هم هست، پدرش به خاطر فقیر بودن دخترش را نمیدهد. این البته داماد فقیر است. خوی مشکلات خیلی زیاد است دیگه. الله جل مجدو پدران را بیدار بگرداند، مادران را بیدار بگرداند. فکر میکنن که پول خوشبخت میکنه دختر ما. خیلی هم فکر میکنن نه آیفون که نداشته باشه میگه میره طرف سے مت دیکھنا، جب اپنے ہاتھ کو آیفون نہیں میرے طرف سے مت دیکھنا. که مسلمان باشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم معیار دامادداری دو چیز بیان میکنه، یکی اخلاق، یکی دین. هر که اخلاق و دین داره دخترت چشم پود بده خوشبخت هستی. ان شاء الله فردا باز میبینی که او بچه فقیر به کجا میرسه. خیلی علمای دعوتگر وقت زن گرفتن نان خوردن هم نداشتن. حالا الله جل مجدو خیلی چیزها برشان داد. ذاکر نایک این سال براتون خیلی زنده هست. خیلی فقیر بود، خیلی زیاد فقیر، تا جایی که معلومات از خانوادهش کسی به ما داد میگه خیلی فقیر بودن. الان تو میبینی که به کجا هستن. میلیون دلار به هر کشوری که میره به او تحفه میدن. میلیون دلار. مجموع 3 سال پیش یا 2 سال پیش پادشاه دبی 1 میلیون دلار برش تحفه داد. وقت خدا را پیدا کردی باز نان خودش تو را پیدا میکنه. وقتی برکت در زندگیت با دین آمد دروازه های کل برکت خدا برایت باز میکنه. قرآن میگه ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. اگر اهل شهر ایمان آوردن، تقوا پیدا کردن، خدا دروازه های برکت و رحمت برایشون باز میکنه. پس تو چیز داشته باشه، یکی تقوا، دیگر دین، اما اخلاق و دین دیگه. باز وقت دختر بده خوشبخت میشه. یک دختر ازدواج نکرده باشد همراه پسر نامحرم گپ بزند و از جان دختر شهوت خارج شود، آیا بالای دختر غسل میگردد؟ بله غسل میگردد و نباید هم این کار بکنه. این کار بسیار هویتش خراب میکنه، شخصیتش خراب میکنه، آیندهش برباد است و برباد. چطور بفهمم گناهان ما بخشیده شده؟ وقتی که توبه کردی، بعد از توبه هر روز محبت تقوا و دین و خدا ترسی در وجودت بیشتر شد، از نمازها لذت بردی، قرآن پشتش دق شدی، نماز خواندی باز انتظار نماز میکشی که چی وقت باز وقتش میایه. در اون صورت میفهمی که دیگه خدا گناهت بخشیده. اگر نمیبخشیده بود که قدر خوب نمیشدی. چطور بفهمی؟ کسی از حضرت رابعه پرسان کرد
که ای بزرگوار از کجا بفهم الله توبه ما قبول کرده؟ گفت هر وقتی که توبه کردی بفهم الله توبه تا قبول کرده. گفت چرا؟ اگر الله قبول نمیکرد تو را توفیق توبه نصیب نمیگرداند. الان که تو دست برداشتی و گریه میکنی خدای مرا ببخش، پس بدانی که الله جل مجلاله توبه تو را قبول کرده. خانم وقت نماز طفلش سر شانه هایش میبراید، نمازش میشود. بله اگر عمل کثیر انجام نده، طفلکا که گاهی وقت عادت دارن، یگان وقت حضرت حسن با پشت نبی علیه السلام سر نماز بالا میشدن. پیامبر صلی الله علیه و سر مبارک به سجده، حضرت حسن میامد با پشت پیامبر بالا میشد. نبی اسلام سجده را گاهی وقت طولانی میکرد. صحابه پرسان کردن یا رسول الله سجده طولانی شد؟ گفت حسن پشت من بالا شده بود تا اینکه پایین شد که من سجده طولانی شد. اگر به عمل کثیر نباشه خود پس به یک دست بگیری و پایینش بکنی نماز اشکال نداره. وقتی خانم ها جنوب باشن ذکر بکنن میتوانن؟ بله ذکر میتوانن. یعنی اگر مریض ماهوار دارن، به مریض ماهوار گرفتار است، منظور شاید همی باشه. اگر به مریض ماهوار گرفتار است که ذکر میتونه. و اگر جنوب باشه، چرا جنوب باشه بس؟ اینه که جنوب که توسط خانه‌داری است که رفته غسل بکنه دیگه. 3 روز من جنوب میگردم. تصمیم گرفتیم که 3 روز میگردم. خب از منطق نداره. خانم 4 اولاد دارد، میخواهد صاحب اولاد پنجم شود، شوهر قبول ندارد. رسول صلی الله علیه و سلم میگه تزوج الودود الولود فانی مکاثر بکم الامم. شما با زنان ازدواج کنین که با محبت و زاینده باشن، که اولاد زیاد به دنیا بیاورن. چرا من به کثرت امت روز قیامت افتخار میکنم. به کثرت امت خود روز قیامت افتخار میکنم. فرض بکنیم ذاکر نایک اولاد ششم پدر است. چندم؟ اگر توقف میداد پدرش میگفت از 4 تا اولاد زیاد نمیخوایم. ذاکر نایک کجا بود؟ تو نمیفهمی که کدام به خیرت است. قاری عبدالرحمن سدیس ششم میگه، بچه ششم پدر است. اگر پدرش میگه 5 تا اولاد کردم ششم کار ندارم، عبدالرحمن سدیس کجا بود؟ 40 سال امام مکه، یه عمر دراز امام خانه الله، امام مکه است. خیلی وقت آدم نمیفهمه خیر در کجا هست. این 4 تا اولاد هیچ کدامش خیر نداره، همون پنجم که آمد خیر به او است.